मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे मीना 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 احسان احسان بله آقا. مینا خانم کجا؟ ایشون صبح زود رفتن. رفت؟ کجا؟ نمیدونم آقا. علی چی شده؟ چرا سر و صدا میکنی؟ مینا رفته. رفتی؟ کجا رفتی؟ نمیدونم. حالا تو چرا ناراحت شدی؟ من از همون اول شناختمش. همون جوری که اومد دوباره برگشت. ممکنه یکی دیگر رو پیدا کرده باشه مثل تو. شاید بهتر از تو. واسه ما خوب شد. هر چی کمتر بهتر. ببینین اینجا مشهورترین و بزرگترین خوابگاهه. شرایط اینجا خیلی سخته و جا به سختی میشه پیدا کرد. شما خوشبختین که دیروز یه جا خالی شده. من میفرستمتون اونجا. اما چی؟ اما باید از محل کارتون نامه بیاری. نامه؟ آره، از محل کارتون باید نامه بیارین وگرنه نمیتونیم راتون بدیم. من که نامه ندارم. پس نمیتونم کمکی کنم. نه، منظورم اینه که تا 1-2 روز دیگه میارم. فعلا بدون نامه که میتونم اینجا بمونم. شما که کار میکنی نه؟ آره، سر کار که هستم. فقط نامه رو تا 1-2 روز دیگه میارم. باشه خوبه، ولی فقط 2 روز فرصت داری، چون منم باید جواب پس بدم. حتما میارم. ممنون. بریم، من اتاق نشونتون میدم. باشه، ممنون. بفرمایید. مامان، علی چرا این همه عجله داشت؟ اون فرار کرد. کی؟ اون دختره دیگه، همونی که میخواست بازیگر فیلمای علی بشه. اوه، اون دختره. اما چرا؟ ولی علی یه شانس بزرگ بهش داد. چرا فرار کرد؟ چرا؟ تو واسه رفتنش ناراحتی؟ نه، منظورم این نبود.
منظورت هر چی که بود. تو باید خداتو شکر کنی که اون گذشته رفته. من که خیلی نگران بودم. علی هم خیلی داشت بهش توجه میکرد که برای ما خوب نمیشد. مثل اینکه تقدیر خودش از سر راهمون برش داشت. آهان، ولی مامان اون بدبخت مگه چی کار میکرد؟ کاری نمیکرد، نه، کاری کرده بود. به خاطر اون دختره دهاتی علی بهم توهین کرد. اگه خودش نمیرفت من خودم با دستای خودم به زور پرتش. علی چی شد؟ پیداش کردی؟ نه. حالا تو زیاد نگران نباش، من به پلیس خبر دادم. نگران نباش، پیداش میکنم. ممنونم. علی تو چرا اینقدر نگرانی آخه؟ ممکنه دیدن خونوادش رفته باشه. راستی تو میدونی خونوادش کجا زندگی میکنن؟ خب اگه میدونستم که میرفتم دنبالش. راستی اون باهات کار خوبی نکرد. یعنی تو چه کارایی که براش نکردی؟ حداقل بهت میگفت که میره. خیلی قدر نشناسه. دقیقاً. خب علی زیاد نگران نباش عزیزم، ما همه تلاشمون رو میکنیم، پیدا میشه. ریلکس باش. بیاین. خوابگاهمون اصول و قوانین خودشو داره. اینجا دیر اومدن ممنوعه، باشه؟ مشکلی که نداری. مهمونم اجازه نداری بیاری. صبحونه و شام هم زمان داره. هر موقع که بخوای نمیشه. فهمیدی؟ همه اینجا موظفن تمام این قوانین رو اجرا کنن. باشه؟ اینم از اتاقتون. لطفاً بفرمایید داخل. سمینه، ایشون هم اتاقی جدیدته. اولین بار میاد خوابگاه. حواست بهش باشه. سلام، من سمینم. مینا، بیا بشین. اسمت متفاوته. خب بگو ببینم کجا کار میکنی؟ من اوه فهمیدم، بیکاری. مشکلی نیست. نه، مشکل هست. اون خانم مدیر از من یه نامه خواسته، از همونایی که دختره کارمند باید بیارن. نامه کار؟ همون. اگه تا 2 روز دیگه نیارم دیگه نمیذارن من اینجا بمونم و راستش دیگه جاییم ندارم که برم. نیاز نیست نگران باشی. تو خیلی خوشبختی که هم اتاقی منی. نامه کارم گیر میاری و تو رو از اینجا نمیتونن دیگه بیرونت کنن. اما چطوری؟ همه این کارا رو به من بسپرش. اما چی؟ در عوضش هرچی که من بگم بدون چون و چرا انجامش میدی. اگه بابای مینا طوریش بشه من میمیرم. دایی آروم باش، این حرفا رو نزن. دایی جون هیچیش نمیشه. آقای دکتر بیاین تو اتاقم اونجا صحبت میکنیم. بیا. شما همراه عبدالمجید هستین؟ آقای دکتر من همسرشم. ایشون حمله قلبی داشتن. حمله قلبی چیه؟ حمله قلبی؟ دکتر حالش خوبه؟ الان حالش چطوره؟ فعلا جای نگرانی نیست. حمله خفیف بود. الان خطر رفع شده. اما چی؟ 2 تا از رگای قلبش
مسدود شده، باید عمل بشه وگرنه ممکنه جونش به خطر بیفته. اون چیه؟ پس هر کاری که لازمه انجام بدی دکتر. ما نمیدونیم، هر کاری که لازمه انجام بدی. دکتر فقط شوهرمو نجات بدی. شما باید 5 لک روپیه پرداخت کنید. آقای دکتر این که پول خیلی زیادی، ما آدمای فقیری هستیم، این همه پول از کجا بیاریم؟ این کمترین قیمت بود. تا شما پولو پیدا کنین میتونین بیمارتون رو ببرین خونه. یه سری دارو هم نوشتم که باید خیلی منظم بهش بدین. انشالله که خوب میشه. باشه. این همه پول از کجا بیاریم؟ این بیماری دیگه از کجا اومد؟ زندایی نگران نباش، یه راهی پیدا میشه، نگران نباش. خدا بزرگ زندایی. داری به چی فکر میکنی؟ این که پیشنهاد منو قبول کنی یا نه؟ نه، دارم فکر میکنم که چطوری خرجمو در بیارم. آخه هیچ شغلی هم که ندارم. نیازی به قصه خوردن نیست. من هر چی که تو بخوای بهت میدم، اما در عوضش در عوض چی؟ هر چی که بهت بگم، هر چی که بخوام، باید همون کار انجامش بدی. بگو قبول میکنی؟ قبوله. بازم اگه بخوای میتونی فکر کنی. خوب فکر کن. شاید دیگه فرصت نداشته باشی. نیازی نیست فکر کنم. برای رسیدن به هدفم هر کاری که از دستم بر بیاد و انجام میدم. پس خوبه. واسه شب حاضر باش. واسه چی؟ کجا میریم؟ همین الان گفتی سوال نمیپرسی. داری میزنی زیرش؟ باشه، حالا پاشو حاضر شو. امشب باید بریم مهمونی. اما من که لباسی ندارم. بلند شو برو کمد منو ببین. هر لباسی خواستی بردار. هرچی دلم خواست. آره برو ببین. الو؟ خیالتون راحت، کارتون انجام میشه. بهتون گفتم نگران نباشین. خداحافظ. الینا من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. علی کجایی پسرم؟ تو شرکتم. تو شرکت که منم، اما تو اینجا دیده نمیشی. یه کاری داشتم اومدم انجامش بدم. عزیزم من خیلی خوب میدونم که چرا تو الان بیرونی. علی تا کی میخواد اینجوری پیش بره؟ سرمایه گذارا هی زنگ پشت زنگ میزنن. ببین ما باید فیلم بعدیمونو شروع کنیم خیلی زود. به خودت بیا قبل از اینکه ضرر کنیم. ببینم تو اصلا متوجهی که 1 هفته گذشته. 1 هفته. تا کی میخوای منتظر اون دختره باشی؟
آخه همه جان، من بهش قول داده بودم که حتما یه فرصت بهش میدم. خیلی هم عالی. تو چقدر سر قولت هستی، ولی اون نه به فکر تو هست و نه به فکر قولی که دادی. فهمیدی؟ تو متوجه هستی چقدر آبرومون داره میره علی؟ آقای مدیر هی ازم میپرسه که کی آزمونو شروع میکنی؟ من الان چی جواب بدم؟ ببین همین الان زود بیا، اصلا منتظرتم. از کی که منتظرتم. باید بیای و به آریبا زنگ بزنیم. اون روز ناراحت از شرکتمون رفت، نمیدونم که دوباره قرارداد میبنده یا نه. من دیگه نمیدونم، همه چیو زود ول کن و زود برگرد. زود. مسخرمون کرده این پسره. عشق کہیں لے چل. آقا شفیق، یه سر به اتاقم بیاین. چی شده؟ چرا ناراحتی؟ حاضر نمیشی؟ من نمیخوام جایی برم. چرا؟ چیزی شده؟ سمینه، من این همه بدبختی رو تحمل نکردم که مهمونی برم و با مردی غریبه برقصم. چند بار باید بهت بگم میری اونجا پول در میاری، مفت که نمیری. از این طریق داری پول در میاری. اونجا هم کسی بهت چیزی نمیگه. تو این مهمونیا دختره خوشگلو میخوان که مهمونی قشنگتر بشه. مطمئن باشی چه اتفاقی هم نمیافته. من هیچی نمیدونم. تو برام یه کار دیگه پیدا کن. کار؟ یه جوری میگی که انگار کار روی شاخه درخته که منم دستمو دراز کنم مثل میوه بچینم و برات بیارم. تحصیلاتتو دیدی فکر میکنی بهت کار میدن؟ من دارم بهت لطفی کنم که یه کاری کنی 2 قرون پول در بیاری، ولی مثل این که اینو نمیفهمی. حالا بهش فکر کن. قراره اونجا یه تهیه کننده مشهور بیاد، شاید بتونی اونجا باش حرف بزنی. واقعا؟ پس چی؟ من که بهت دروغ نمیگم. اگه نمیخوای بری من کنسلش میکنم. نه، من کی گفتم نمیخوام برم مهمونی. الان میرم حاضر شم. حالا شد. زود باش دیگه، برو حاضر شو. باشه. عشق کہیں لے چل. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو اینجا نشستی؟ چرا کاری داشتی؟ کار که نه، اینا رو نگاه کن. این چیه؟ یه سری از لباسامه، مال تو باشه. من؟ چرا؟ نمیشه لباسای منو بپوشی؟ اگه خواهر بزرگتر داشتم با هم دیگه مشترک میپوشیدیم. حالا مثل خواهر بزرگترمی، پس اینا مال تو باشن. اما اگه مامانت بفهمی چی؟ خودم بهش میگم. چی میخوایی بگی؟ مامان، اون اینا چی هن؟ اینا چند تا از لباسا من. آبجی حسنا لباس نداشته، فکر کردم بهش بدم. اینو حسنا ازت خواست؟ نه مامان، اون نخواسته، شما بدین. خاله من به رابعه گفتم که لباس نیاز ندارم. نه دخترم بگیر. آره، بابای این که کارخونه داره واسه تو دایی زندایید هی آماده است که راه به راه خرج کنه. مامان اینا لباسای قدیمی من که لباس زیاد دارم. تو ساکت. اگه یک کلمه دیگه حرف بزنی زبونت از اون حلقومت میکشم بیرون. واسه من حاتم تایی شده. برو جمعش کن. لباس میخوام بدم. دیدی چی شد؟ آبجی تو حرفای مامانو به دل نگیر، من خودم راضیش میکنم. اینا رو بردار.
میدونی از کی منتظرتم؟ تو هم که یه ذره به فکر ما نیستی. خب چیکار کنم؟ مامان همیشه دوتا چشمش رو منه. این مامان بیشتر به هیتلر میخوره تا مامان. احمد باشه بابا، ناراحت نشو عزیزم. من نمیتونم ناراحتی تو رو ببینم. رابع تو اینجا چی کار میکنی؟ آبجی حسنا، من اینجا. این کیه؟ این احمده، پسر خاله راشده، همون همسایه بغلیمون. برو پایین، خاله شمیم از که یه دنبالته. خب احمد، من دیگه میرم قبل از اینکه مامان بیاد دنبالم. راستی احمد، یه کاری برامون میکنی؟ آره بگو. به آبجی حسنا اردو یاد میدی؟ زبان اردوت عالیه نه؟ رابعه باشه حتما بهش یاد میدم. بیا آبجی حسنا، کارت راه افتاد. احمد بهت اردو یاد میده، تو هم یه کار خوب پیدا میکنی. اما رابعه، اما و اگر نداریم. احمد خیلی لایقه، میدونی فارغ التحصیل دانشگاهه، برات یه رزومه خوبم درست میکنه. برو پایین، خاله شمیم صدات میزنه. زود باش دیگه. Hello, Dubai. سلام، من سمینم. شما که باید منو بشناسین. ببینم اینو میشناسی؟ اگه دوست داری میتونم بهت معرفیش کنم. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. دایی جان باید داروهاتون رو بخوریم. بسم الله. بفرمایید. ایشالا که زودتر خوب بشی. خدای شکرت. این داروها حال منو خوب نمیکنه. دایی جان این چه حرفیه که میزنین؟ ما کنارتیم، هیچ اتفاقی نمیافته. زنده باشی دخترم. دایی جان میخوام یه چیزی بگم. جانم دخترم، بگو. میخوام برم سر کار.
سر کار؟ من که هنوز نمردم. این چه حرفیه که تو میزنی؟ خدا بهت عمر طولانی بده. این که بد نیست. برای اولین بار تو زندگیش یه حرف خوب زده. یعنی به نظرت الان این حرفش خیلی خوبه؟ تو همه فامیل و قوم و خویش هنوز یه دخترم بیرون کار نکرده. چی میگی تو؟ تو تمام فامیلت همچین اتفاقی نیفتاده که الان افتاده. این کجاش بده؟ اگه این سر کار نره مخارج خونه رو از کجا بیاری؟ تازه پول داروهاتو از کجا بیاری؟ این همه هم خرج و مخارج داریم. تو بدن پیر منم اونقدر انرژی نیست که بخوام کار کنم، که برم لباس مردمو بشورم برای هزینه هامون. من جون این کارا رو ندارم. بذار بره کار کنه. اما شایسته. اما چی؟ این خیلی مدیونمونه. اگه برامون کار میکنه لطف نمیکنه. وظیفشه. حسنا بگو وظیفته یا نه؟ زندایی شما کاملا درست میگی. من اگه همه زندگی من بهتون بدم نمیتونم لطفتون رو جبران کنم. دایی جان، تو با کار کردن من مشکل داری نه؟ خب پس یه کاری میکنیم. پس بذارید من به بچه ها درس بدم. خیلی هم خوبه. اگه بخواد معلم بشه میاد تو خونه درس میده. چی از این بهتر؟ این همه درس خونده که چی؟ باید به یه دردی بخوره دیگه. خوبه. خدا رو شکر راضی شد. خب حالا چرا وایسادی؟ برو براش غذا بیار دیگه. چرا وایسادی نگاش میکنی؟ میرم غذا بیارم. الهی همیشه خوشبخت باشه. آره این خوشبخت باشه، اما مینای من بدبخت شه. Hello, Dubai. سمینه کجاست؟ دارم میبرمت پیش او. بگو کجا؟ اون رفته خوابگاه. به من گفتش که برسونمت. بیا بریم. بری. نه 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 نه. یه لحظه بگو ببینم من چرا اینقدر سرم گیج میره؟ نگران نباش، بشین تو ماشین.
انی تو اینجا نشستی؟ من فکر کردم با علی رفتی. با علی؟ کجا؟ مهمونی خیلی بزرگی بود. نمیدونم چقدر آدمای مشهوری اومده باشن. من بعد از ظهر بهت پیام دادم. ببین. ببخشید ندیدمش. ندیدیش یا از عمد نخواستی ببینیش پیامو؟ مامان چی شده؟ از اینجور مهمونی ها همیشه هست. یه روز دیگه میرم. میدونم همیشه از این مهمونی ها هست دختر، اما هدف من نزدیک کردن تو و علیه. انی خدا میدونه چه دخترایی اونجا هستن الان. این دخترای امروزی فقط کافیه بدونن که پسر پول داره، سری میخوان گولش بزنن. مامان من چند بار بهت گفتم به علی علاقه‌ای ندارم. اینکه چجور دختری میخواد گولش بزنه واسم مهم نیست، به من ربطی نداره. وقتی این حرفا رو میزنی اصلا متوجهی که این زندگی راحت و لاکچری رو به خاطر علیه که الان داری دختر؟ مامان زندگی لاکچری همه چیز نیست. اما بدون اونم زندگی خیلی سختی میشه عزیزم. نمیخوام چیزی بشنوم. نمیتونی به هم زور بگی. خب میشه من دلیل این مخالفت سرسخت تو بدونم؟ یکی دیگر رو دوست دارم، با همونم ازدواج میکنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مینا تو علی هستی نه؟ بشین تو ماشین. بیا اینجا. بشین تو ماشین. بشین. علی کی اومدی؟ همین الان اومدم. مهمونی چطور بود؟ خیلی زود برنگشتی؟ خوب بود عمه، تو که میدونی از مهمونی خوشم نمیاد. علی من میخواستم بپرسم که چه فکری کردی؟ در مورد چی؟ واقعا یادت رفته یا عمدن میخوای به یاد نیاری؟ نه عمه جان، واقعا یادم نمیاد. دارم در مورد آزمون میگم. حالا که اون دختره رفته نباید دیگه معطل بشیم. باید تاریخ شروع فیلمو هم اعلام کنیم. من که مخالفتی نکردم. عالیه. این یعنی این که با عریبا این فیلمو قرارداد ببندیم؟
امنه، من خیلی خستم. فردا در موردش حرف بزنیم. اوه، معذرت میخوام عزیزم، فراموشم شد. الان خسته ای، فردا حرف میزنیم. شب بخیر. شما چطوری؟ نه، تو چطوری؟ آره، تو چطوری؟ ما خوبی. من خوبم. تو دیگه کی هستی؟ تو منو چیز خور کردی؟ الان فهمیدم. تو هم مثل مردای دیگه. من بهت محل ندادم و تو منو بیهوش کردی؟ مینا، داری اشتباه فکر میکنی. نمیخوام چیزی بشنوم. منو همین الان میبری خوابگاه. سمینه چقدر نگران شده نمیدونم. مینا، मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.